جهانارا یادت باشه گیتی فقط 1 ماه دیگه میتونه اینجا بمونه. بیشتر از اون نمیتونه. پس مامان برای اینجا موندنم پیش عمو التماس میکنه. اجازه میگیره که بتونه منو اینجا نگه داره. خونه بابا حداقل ترس از بیرون انداخته شدن که نداشتن. هم سقف بالا سر مال خودم بود و هم زمین زیر پاهم. اینجا که هیچی مال من نیست. گاهی وقتا مادرم هم مال خودم به نظر نمیرسه. گریه میکنی؟ نه خیر. گیتی، تو هر چی شنیدی اونطوری که فکر میکنی نیست. نفیس همینجوری یه چیزی از دهنش در میاد بعد فراموش میکنه. اونی که اذیت میکنه میتونه فراموش کنه. اما اونی که اذیت میشه چی؟ اون حرفا همیشه توی دلش کامل میمونه. باشه دیگه، حرفشو فراموش کن. منم خیلی حرفا بهش زدم. اینجا خونه منم هست. اون کی باشه که شرط تعیین کنه که گیتی فقط 1 ماه میتونه اینجا باشه؟ مامان اگه به من باشه 1 ثانیه هم اینجا نمیمونم. من اینجا اومده بودم مامانمو ببینم، نه اینکه خونه زندگیشو به هم بریزم. تو هیچ کاری نمی کنی گیتی. تو نباید اصلا جایی بری. باشه دیگه گریه نکن. فردا برنامه چیه؟ بریم ساحل؟ آره؟ دخترم، لطفاً برو یه لیوان آب بیار. مامانت از صبح نه آب خورده نه غذا. حداقل یه آبی بخوره که گلوش خوش نشه. غم خیلی بزرگی. یواش یواش صبرشم پیدا میکنه. من که با دیدن این حال خواهرم داره جیگرم خون میشه. داداش قنبرم ناگهانی رفت. بچه‌هاشو یتیم و بی تکیگاه کرد. تو اینجور مواقع حتی دشمنم میاد تسلیت میگه. این چه عروسی که برای خاکسپاری پدر شوهرش نیومد. عروس کجا بود؟ اون یه دردسر واسه خانوادش بود. اونم خواستن از شهرش خلاص شه. مگه عروس خوب اینجوریه که توی این شرایط همه وسایلشو جمع کنه و از خونش بره؟ تو چی داری میگی رشیده؟ من شنیده بودم که فرار کرده بود. از اینجا فرار کرده؟ نه خیر، من با چشمای خودم دیدم. یه ماشین بزرگ جلوی خونه اینا اومد و تو ماشینم یه زنه نشسته بود. عروس خانومم توی ماشین نشست و هر دوتاشون با هم رفتن. که این اتفاق افتاد؟ من که ندیدم. تازه 2 روز بابام از دنیا رفته. شما نشستید این حرفا رو میزنید؟ وای خب پسرم، ما نگران تو هستیم دیگه. همسرت عروس بزرگ این خونه است. تو این شرایط باید کنارتون باشه دیگه، اینطور نیست؟ نیازی نیست نگرانم باشید. چون براتون احترام قائلم ازتون میخوام که تو مسائل خونمون دخالت نکنید. ای وای آبجی، شما هم دارید با کی حرف میزنید؟ این آدم جلوی زنش زبونش قفله. آبجی رشیده، بهادر، حداقل امروز ساکت باش.
الو. حالتون چطوره؟ من خوبم، تو چطوری؟ من از شما دلخورم. چرا؟ اول اینکه شما باید با هم تماس میگرفتید. من خیلی منتظر موندم که شما تماس بگیرید، اما بالاخره خسته شدم و خودم باهاتون تماس گرفتم. معذرت میخوام، من نتونستم با تماس بگیرم. اصلا حواسم نبود. شما حواستون نبود، ولی حواس من همش درگیر شما بود. بگذاریم، چون دفعه اول بود واسه همین میتونم ببخشمتون، اما دفعه بعدی واسه این کارتون نمیبخشم. تلاشمو میکنم. رومینا اگه ناراحت نمیشی، من یه ذره سرم شلوغه. فردا حرف بزنیم. باشه. امیدوارم ناراحت نشده باشی. نه، ایراد نداره. بی‌ادب. प्यार की राह में मुझको यूं छोड़ने वाले اگه منطقی فکر کنیم همه حق دارن ما رو مسخره کنن و به همون تیکه بندازن. حالا همه مسائل به کنار، حداقل تو این شرایط اون دختر باید اینجا می بود. مامان داری میگی اون باید اینجا بود؟ اون دختر از اینجا رفته، دیگه هم قرار نیست برگرده. اینو ببینین مامان، برگه های طلاقه، برای بهادر فرستاده. برگه های طلاق؟ آره مامان، برگه های طلاق. اون وقت شما اینجا نشستین و میگین عروس خانم نیامده مراسم ختم پدر شوهرش. این چیه بهادر؟ چرا به ما چیزی نگفتی؟ اینطوریه. حالا دیگه همه چی رو از ما پنهون میکنی؟ یعنی ما اینقدر غریبه شدیم برات؟ نه خیر مادر، اصلا اینطوری نیست. پس موضوع چیه؟ تو اون دختره رو ببین. تو اونو تاج سرت کردی و برای آرامش و راحتیش چه کارا که نکردی، بعد اون جواب تو اینجوری داد. نه مادر، لیاقتشو نداشتم. اینجوری نگو بهادر. تو آبروی یه دختری که آبروش از دست داده حفظ کردی، اونو رو 2 چشات جا دادی پسرم. تو که هیچی، حتی باباتم حواسش بهش بود و از حمایت کردنش خسته نشد. اون اینقدر چش سفید بود که حتی مرگ بابات نتونست برش گردونه. باشه اصلا اینجا نمیموند، حداقل جلوی چشم این مردم 2 دقیقه میومد و مینشست. مامان این کارو کسی میکنه که بخواد زندگیشو حفظ کنه، ولی اون میخواد کلاً رابطه‌شو با ما قطع کنه. آقا جمیل، به هم بگید که توی شرکت همه چی خوب پیش میره یا نه؟ بله آقا، همه چی خوب پیش میره و کارمندا خوب کار میکنن. اما به هم بگید موضوع چیه؟ آقا من حساب شرکت رو چک کردم، 1,300,000 از حساب شرکت برداشته شده. به جز اون آقا ظفر تو چند روز گذشته 1,100,000 بازم از حساب برداشت کرده. آقا این پول برای جایی ثبت نشده و آقا شاهد اون بیچاره هم من. چی کار کنم؟ گیج شدم. از حدس من درست از آب در اومد. شما حواستون به کارا باشه و از این بعدم کارا رو خودتون انجام بدید و ببینید توی شرکت در این مورد به کسی چیزی نگید. باشه آقا، چشم. اما آقا بگی شما کی تشریف میارین؟
انقدر کارا به هم ریخته شده که تنهایی نمیتونم درستش کنم. آقا جمیل، هر روز اومدن برای من یه خورده سخته. شما چرا یه کاری نمی کنید؟ یکی رو پیش خودتون بیارید، اینجوری حجم کارا کمتر میشه. اگه شما مناسب بدونید پس من... آره، بگید کیه؟ آقا داشتم فکر میکردم بهادر رو دوباره استخدام کنیم. اون کسیه که در جریان همه کارهای شرکت هست و خوب میدونه باید چی کار کنه. آقا بهادر قبول میکنه؟ بله آقا، چرا قبول نکنه؟ اون خیلی براتون ارزش و احترام قائله. اما قبلا فرق داشت. اما من مطمئنم قبول میکنه. باشه، میتونید باش حرف بزنید؟ ممنونم آقا. من به زودی باش حرف میزنم و به شما خبر میدم. ممنون. تو به اسم ما دقت کردی حالا؟ جایی که حمزه تمام میشه از اونجا تازه حاله شروع میشه و جایی که حاله تمام میشه از اونجا حمزه شروع میشه. کوئی تو ہو میرا اپنا کوئی تو سہارا ہو غم میرے ٹھہر تو جائیں کوئی کنارا ہو. آبجی همسر رئیس احسان یه غریبه نیست، جهان آراست. زن اول داداش اقبال. میدونستی گیتی اینجا تو کراچی با اون تو یه خونه زندگی میکنه؟ آره، خب حالا تو چرا نگرانی؟ آبجی این مسئله نگران کننده است. تا دیروز اون زنیکه رو حتی نمیخواستم ببینم. امروز باید بهش احترام بذارم. حالا خونه رئیس شوهرت چه جهانارا باشه چه گیتی، این به تو چه ربطی داره؟ آبجی شما چرا نمیفهمید سمیر گیتی رو دوست داشت؟ الان گیتی هم ازدواج کرده و به سلامتی برادر شوهرت هم ازدواج میکنه، پس واسه چی اینقدر نگرانی؟ اینا همش مربوط به گذشته است. چرا داری یادآوری میکنی؟ برای خودت دردسر درست نکن. دردسر درست میشه آبجی. شما نمیدونید برای اینکه سمیر و گیتی ازدواج نکنم من چه کارایی که نکردم، چه دروغایی که به سمیر نگفتم. من جلو چشم سمیر اینقدر گیتی رو دختر بد جلوه دادم که اون الان از گیتی متنفره. آبجی اگه آتیش عشق سمیر دوباره نسبت به گیتی شعله ورشه همه ی نقشه های من نقشه براب میشه دیگه. اینقدر بهش فکر نکن. خدا اگه بخواد هیچ اتفاقی نمیافته. فریحه آبجی مادر شوهرم صدا میزنه، بعدن صحبت میکنیم. خدا نگهدار. زبیر پسرم چطوری؟ من کاملا خوبم. زبیر من ازت یه کار مهم میخواستم. نه اون برام مهم نیست. اون احسان که مدیر مالی نفیسه یه سری اطلاعات در مورد سمیر داداش کوچیکش میخوام. نه شماره احسانو نمیخوام، شماره برادر کوچیکش سمیر رو لازم دارم. میدونم که تو هم زرنگی و میتونی انجامش بدی. در ضمن گوش کن، ازت یه خواهش دارم. در مورد این به نفیس لطفاً هیچی نگو. خدا نگهدار. آقا اقبال خودشون بهم گفتن. حرف منو نه، لااقل حرف اونو گوش کن. پسرم اون الان تواناییشو نداره که به شرکت، زمینا و کارخونه رسیدگی کنه. و راستشو بپرسی منم دیگه توانایی کار کردن رو ندارم. ما به نیروی جوانی مثل تو واقعا نیاز داریم. اما چرا من آقا جمیل؟ نیروی جوون بیکاره با استعداد زیادن، اونا چرا نه؟
تو نه تنها کارمند قدیمی و وفادارشون هستی، بلکه فامیلشون هم هستی. آقا جمیل لطفا اینو نگید که فامیلشم. باشه پسر، بذار حرفمو کامل کنم. ببین چی میگم. ما به جز تو به کس دیگه اعتماد نداریم. حالا یه نفر معتمد مثل تو از کجا پیدا کنیم؟ همین الانم آقا اقبال به خاطر ظفر یه عالمه. ظفر چی کار کرده؟ بگو چی کار نکرده. تقلب، خیانت، دزدی. پسر من نمیخواستم اینا رو بهت بگم، اما برای قانع شدنت مجبور شدم بگم. ببین پسرم، لطفاً دیگه نه نگو. از فردا بیا شرکت، کارت هم شروع کن. سرطان. تو مگه اتاق گیتی نرفته بودی؟ گیتی خوابیده. من میرم برات قهوه درست کنم. ببین، فضیلت درست میکنه. تو اینجا پیش من بمون. فضیلت قهوه خوب درست نمیکنه. تو قهوه های اونو دوست نداری. من خودم میرم برات قهوه درست میکنم. ای وای بهادر، پسرم هنوز تو اینجایی؟ دیر وقت شده، نمیخوای شب بری خونه؟ آره میرم آقا جمیل، فقط یه سری کار مونده که باید انجام بدم. پسرم تو حرف منو زمین ننداختی، خیلی منو خوشحال کردی. راستشو بخواید من دوباره نمیخواستم برگردم. آره میشناسم، هم تو رو هم غرور تو. اما پسرم بعضی وقتا شرایط بد عزیزامون از غرور خودمون خیلی مهمتره عزیزم. آقا اقبال تو شرایط بدیه، تو با همکاری باهاش و رسیدگی به کار و شرکتش حقشو حتما ادا میکنی. حالا بریم، خیلی کار کردی، برو، شب بخیر.
چی شده مامان؟ چرا اینجا نشستید؟ نکنه چیزی شده؟ یا عمو نفیس باز چیزی بهتون گفته؟ نه، اون هیچی بهم نگفته. فقط یه ذره حالم خوب نیست. خب بریم پیش دکتر. دیگه اونقدر هم حالم بد نیست که بخوام برم پیش دکتر. تو بیا اینجا پیش من بشین. بیا. من میدونم دلیل حال بدتون منم. به خاطر من شما همیشه نگرانین. آره من نگرانتم، اما اینم میدونم که باید برات چی کار کنم. گیتی، من میخوام امروز یکی رو ملاقات کنی. دیگه این لازم بود که تو... ببخشید خانم، آقا سمیر اومدن. باشه، راهنماییش کن. گیتی، راستش من... گیتی حرف منو گوش کن. من سمیر رو اینجا دعوتش کردم که با آرامش بشینیم و این مشکل رو حلش کنیم عزیزم. کدوم مشکل مامان؟ من با اون آدم فریبکار نمیخوام حرف بزنم. خاله بهش حق بدین. عصبانیتش الان بجاست. شاید به نظرش من فریبکار و دروغگو هستم. ببین، برای من نقش آدمای خوب بازی نکن. من قبلم گل این حرفای خوب تو رو خوردم، اما دیگه نه. عصبانیت و قهرت کاملا بجاست گیتی، اما لطفاً یه بار حرفای منم بشنو. ببین، تقدیر ما رو جدا کرده. من هیچ تقصیری توش نداشتم، حتی من... ساکت باش سمیر. این عادتت که تقصیراتتو گردن بقیه بندازی هنوز عوض نشده، نه؟ گیتی، بذار توضیح بده. من به توضیحاتش نیازی ندارم. بهش بگین که از اینجا بره. کسی که میمیره زیر خاک میره و دیگه بر نمیگرده مادر جون. اما یه آدم زنده رو همینجوری بکشن خیلی سخته مادر جون. تو یه زن بیوه هستی، باید اینجوری لباس بپوشی. بهتر از بیوه زندگی کردن زن بهتر خودکشی کنه. این هیچ جا نمیره. من میخوام که شما دوتا مشکلاتتون رو با هم دیگه حل کنین و یه تصمیم خوب... چه تصمیمی؟ من میخوام که شما دوتا با مامان، هم... شما فراموش کردید که من هنوز زن یکی دیگه هستم؟ هنوز روی برگه های طلاق امضا نکردم. برگه های طلاق دست بهادر رسیده گیتی. چطوری؟ من روی اون برگه ها رو امضا نکردم. چطوری میتونه دست بهادر برسه؟ باور نمی کنم. شما به جای من روی اون برگه ها رو امضا کردین و براش فرستادین، آره؟ ازتون همچین توقعی نداشتم مامان. معذرت میخوام پسرم. گیتی یه خورده احساساتیه. آره میدونم خاله جان. من همه رفتارهای گیتی رو میشناسم. من میدونم اون ازم عصبانی و با من قهره، اما وقتی اون همه واقعیت رو بفهمه پس همه عصبانیتش تموم میشه. تو خیلی خوب اونو میشناسی. شما همدیگر رو دوست داشتی.
من میخوام دوباره اون برگرده به زندگی قبلی خودش. من با گیتی حرف میزنم، اما این بار اونو دیگه فریبش نده. سمیر نمیتونه تحمل کنه. نه خاله جون، این بار نمیذارم این اتفاق بیفته. من میمیرم اما نمیذارم این اتفاق بیفته. من آسون این شانس دومو به دست نیاوردم. نمیذارم از دستم بره. ببینم تو نامزد شدی مگه نه؟ آره خاله، اما من حلش میکنم. نامزدیمون یه توافقه که نه من میتونم بهش عمل کنم و نه رامینا. من باهاش حرف میزنم. پس باشه پسرم، هر کاری که میکنی فقط سریعتر انجام بده. چشم خاله جان. من حتی فکرشم نمی کردم ظفر بتونه تا این حد پست باشه. اعتماد ما و انتظار ما نمیذاره کسی از چشممون بیفته. به هر حال تو به تحقیقاتت ادامه بده، دنبالش بگرد. من حدس میزنم اون مال زی نرفته، یه جای دیگه رفته. من واسه همین برای جشن عروسی نیلم عجله دارم تا یه وقت توی این وصلت به خاطر اشتباهات ظفر سوء تفاهمی به وجود نیاد. شما نگران نباشید داداش. اون هر جا رفته باشه من پیداش میکنم. الان وقتی بهش فکر میکنم تصمیم گیتی کاملا درست به نظر میرسه. من به خاطر محبتم به خواهر و خواهرزادم محبت به دخترمو فراموش کرده بودم. اون همش بهم میگفت نمیخواد با ظفر ازدواج کنه، نمیخواد ازدواج کنه. اما من به حرفای اون اهمیت ندادم. بهادر شاید فقیر باشه اما لحاظ اخلاق خیلی از ظفر بهتره. کاملا حق با شماست. اما داداش جان، اگه آبجی فردوس در مورد ظفر بفهمه اون موقع خیلی ناراحت میشه. هدف ما مجازات کردن اون نیست، بلکه میخوایم به راه درست راهنماییش کنیم و آبجی باید این موضوع رو بفهمه. دقیقاً. تو از من عصبانی هستی گیتی؟ شما چطوری میتونید این کارو بکنین؟ چطور میتونین برای بهادر برگاه‌های طلاقو بفرستید وقتی من هنوز امضاش نکردم؟ برای زندگی تو و برای خوشحالی تو من اون چیزی رو که مناسب دونستم انجام دادم. صلاح تو به اینه که این ازدواج رو تموم کنی. اما مامان گیتی لطفاً یه خورده به مامانت اعتماد داشته باش. و اون سمیر چرا گفتید بیاد اینجا؟ برای فهمیدن واقعیت. اون یه آدم دروغگوه. من به واقعیت اون اعتماد ندارم. من اونقدر تجربه دارم که بفهمم و تشخیص بدم کی راست میگه کی دروغ. سمیر راست میگفت دخترم و توی حرفاش کاملا صداقت بود و مشخصه که دوستت داره. نمیدونم شما توی چه عالمی هستید. پرونده آدمی به اسم سمیر توی زندگی من بسته شده. پس چی کار میکنی؟ میخوای تنها بمونی؟ یا اینکه برگردی بری پیش اون احمق؟ من هنوز تصمیممو نگرفتم. در ضمن میدونم برای چی عجله دارید. اما نفیس بهتون 1 ماه فرصت داده مگه نه؟
آره نفیس این فرصت رو به هم داده، ولی اون اصلا برام مهم نیست. من میترسم که کائنات این فرصت رو بخواد از من بگیره. من میخوام برای تو همه کاری که نتونستم انجام بدم و انجام بدم. میخوام هرچی کمبود داشتی برات جبران بکنم، کمبودی که به خاطر من بوده. من اصلا نمیفهمم چی دارید میگین مامان. گوش بده، به مادرت اعتماد کن دخترم. من کاری نمی کنم که به ضررت باشه.